فاطمه خوبی؟ سلام. وقت بخیر. خسته نباشی. سلامت. خود اولیار هستش هیچیش نیست سیره بعض موقع سیره بعض موقع سالت بیارم مثلا زرزغال ندیار دومش کنه زرزغال لپشکیده نیمی لپشکیده کنه بره روی نیایی یه خود جمعمون سین مرسر تخمه چیلی برام ولی جزی دستش میشه نه کار ندارم یه همون روز قضانه هست 6 تا تخم خرید 6 تا تخم مرغ میکله خرید شیطون 6 تا تخم مرغ خریدی میکله ها
Så غذا نیخری یا تا اقیانوس ماهی کارشون هفته بود چند موقع داری موقع از یک سلام علیکم. سلام. سلام علیکم. سلام مادر بزرگ. خوبی؟ سلام علیکم. مادر بیا برای یه 10 دقیقه تی خانم بشی ما یه صف راستی کنم آیا خوری دهیم یک سیمان چهار کنم ساشه شیطان اورو تامنه چی هم خاصه مو تامنه چی برای گرفته خانم 10 دقیقه بشی تامنه این هم روی خانه اونی بیم شویسه خوش کنیم به بی اویی ها ماد بی اویی هن اونی خواه او دست خواهیه بعد او هم نیتو جوله هم برین هیچ سلام خانم سلام خانم بفرم خدمت شما بفرم داستان بازه بگه یه سر خانم رو جا بزن آزمونه حالا تو بشی تا ما برم یا باشو بالا این تا 5 دقیقه بشین و برای دیوان هم درست نکنم حالا خود ببرم داخل بفرم بیا داخل بشین گرم شد و خدا هر روز بفرم خانم خود داخل یالا این بهتر بشینیم این وقت بهتره ای خدای خانم چه خبر؟ خوبی؟ حالت خوبه؟ من مادرم هم بنده خدا هم دختر خاله شوی و رحمت خدا رو بی چند روزن هم ده ازادار بین هم ماده نگفتین گفتن خدا رحمت حال هم ده 20 ساله هم درجی مراسم بین هم تشخیص نازه و خواستگویی هم گفت بیام بالا یه سری بزنه میره هم 20 سال من یه حال هوای عوض کنی یه پالی اگه باید سر خانم بزنم در سوال چی کنه چی توی زندگی چی کنی با ما هیچ چند فرماو داره از یه چی کنه همی سایز نمی مهره داره از یکی رایزنش آره نکن بشه شو وقتی نه این وقتی ما کار بفرم دست در نکن دست در نکن
İmam Meyasını cübünde giymişsin. Sana abi. bakti değilse yanlarına. Devletine taş. خشم یه هم برنامه هم ولی خواهم یا تو باشی بله محترم نگاه هم در خانم نگاه در من اشون گفته مادرم در راضی کار نارم که مثلا وقتی که نجام بود این خواهی مورد سر و میاسون داشتیم رای نشون بیا بله ای بس یک بوده هر تو خواهی چیدو نه دوست دارین و رواج چیدو این زنده تونه هر مشکل تو بسه خواهد دوره دوله چیدو دیگه چه زخواه درک این دوره 10,000 میره هر خشوخشون خواستیم او دوره نیچه چیدو مقایه چی در مشکلی بسه نه اگر دوست داری زنده ای که نیچه چی و تو روزی بود ما چه روزی بنیان خطو روزی این چه شبره زنده ای کنین مشکل تو برطرف کنین در هر طوری چه خطونه چه روزی بود دست در نکنم دیما مهمنیم ایستی بود ما ده حرفمون رو گفتیم قبول شده خدایا شد خدایا شد سلام ما چی زنده ای برمونش نبود چه تو صاحب بوی بسه خامه یا غال واجد نبود یا هم سیمان نخود دوره دانده و دوره زنده و روزگار چشیدان بخیر این ناراحتی بویش هیچ که دلش نخواهی بگونه زن میگه ناراحت نبود هنچه ایتسن موی بیشتر دنیانم نه ما دارن اصلا در نکنه گم نه خانم خیلی ما باید صحبت کردیم بحثی میده انشالله هیچ وقت به کاری چی هم قرار گفتیم بله هیچ وقت دلونی خواهی چونه ناراحت بزنی میره ناراحتی داشته بود نه پس ناراحت مادر پس یکی دونه خیلی ای زن بسه خواهد تو دنبال شجره دودری شکنی اگر تیبی بسه نیخوام هم مادر خدا آزماش هم دیم آزمایش خونم انجام دیم ده الحمدلله خون مثبت بی خون خوبی حالا انشالله آزمایش ژنتیک هم بعد انجام میدیم حالا تا قرار یه بعضی تعطیلات سفر مهران یه 20 دفعه شاید 3 هفته قرار با هم یه عروسی مختصری این خیلی زیاد تشریفاتش کنیم من خانم گفت که خواهر من گفت خواهر تو دعوت کن من هم مادرمونه یه چند تا از این رفیق فامیلی مویوری میره هم یه حاج آقای میره یه خطبه عقد خونه و از راه حلال و قانونی و هم در این خیلی تشریفاتی هزینه بر بود هم سبو کم زمجور آبرومند نظر تو از سنه شد هرچی خطی بود این باید فقط ناراحتی نوشته بود نه ده مادر ناراحتی نوشته بود هی دستوار خانم که پر مادر یخت نگران نبگونه پر مادر 20 ساله هم اشتنان شخص و سرش میلاش خشه همگی شاه خوشبخت بود هم باعث افتخار من سیم خوب از ناراحتی خدا هرچه ناراحتی من نشت به خدا نخی نه پندار زندگی ناراحتی که نه خانم دست در نکنید ممنون زحمت چشی دست در نکنید دست در بفرمون دست در نکنید دست در بله این های کجا کنم بله این زمینه اومد زحمت چشی سری یک دهن دارم تا به صدای بله یه چه زحمتی چشی هیچ کاری یا میگو یو زمین دیوه یو ادعای کنی میگو زحمت چشی هیچ کاری چیز کاری تو زمین دنش یه زحمت چشی درر نشون بخوایی چشی تا پسیم جرمای جرده تو زمین دستی چه با این زمین نه هم برش برداشته یه تیچه هم داو یه تیچه هم دامش در پیچش نیستو هستی و ای کنی من نویسید میگو نباسه هست یه زحمت چشی بخوایی چشی تا زمینش دراز چه تا درر نشون در نخواه و بی رعو و همه چی چه تا زمینش برت اداده برمون خود تلاس ارت زحمت چشی ادای کنی برمون خود کلی مثلی بود ایسنو بود یا با من برداره کنی چه تا زمین بشری بایی و فجان برمان میگو نه
زحمت کشید تا پسیم جمعات تابستون زحمت کشید صاف زمین بود. تو چه تا پسیم جدی کور زمین بینه کور بلند پسونم بینه خواهم تو دامته برختم مثل زحمت بچست. ما در یه مال یه دست نفر به شیگو حسیتی شکنین یا آقا باید چند تا تریوشی باید شیشه جدید بشیدم. نه یه خورده رفیق بازی زیادی کنیم ما حرف نسیت چی کنیم میگم برو زمین درخت بخواه یا با مادری گو با مادر دعوای کنی گو نه هیچ زحمت کشید تو زمین دوست زمینش بعضیه دام ته برای مثل دامسی باش فیلجی که نتی کنی دام را زحمت کش دامسی رو الان سم داری رو سم خود زای دیده کوشی و کاری زحمت کشید این خوش ثابت هم چه زحمت کشید میواسار نیتایی بیکاری کاری کنی داوت سم داری یا و میگن یه چیزی بستو بیان که اون نه یه زحمت کشید تو بده یعنی خود زحمت کشید تا پسید نمیسته چی بده جدید شدی ده بس مستقین خم ها بس اختلاف دارنا ایسته ده اختیار کنیم من یه ده تام احترامش که جهاز بیست نکنه یا گون مایر موی ترفی کار چه ایگون نه زحمت کشید زحمت شبه بینی بش سیت برش کنی نه من با خامش به خاطر زمین میخوامش خشید نه پس زمین چه خبر داری نه خانم او برادرمون یا مادر بود که مو ایگو به این زمین هم میخوام هر رو به مادر میگو که این زمین هم این زمین ما عنوان پسر بزرگتر میگه تو زرنگی که زمین هر داشت میگو خب ما قانون داریم سند داریم میچ داریم کارشناس اینا ما هر داشتم او تیکه نه هر داشت این زمین 3 سال می این طور درخت راست پاسش کردم او زمین همینطوره یا هیچی کار نکنه اما خواه هی با مادری که به این زمین هم بازم بدم مادری که به اندازه 2 هکتار دام تو 2 هکتار هم دام پسر وقتی مثلا یه ساختمون کلنگی هم داشتیم هم با فروتش خردش مادر ما یه خورده زیاد رفیق بازی کنه زیاد خوش گذرونی کنه میشه گو خب مثل این برادر بزرگت کار کو ما خب حرف نصیحت چی کنم زیاد چند تا رفیق بازی زیادی کنه حال نار کار کنه من یارم الان یام من یه شب داخل مغازه نونویام به هزار میام میرم کار نکنه اصلا رو همیشه اعدای کنه ایگو با مادر دیگه زمین هر بگم من از این زمین میخوام مادر بخواه زمین اول به ادام ولی کارشناس دا انگوی زینوسید امضا کردم مر زینوسید هر رو همیشه یه خورده ای بعض جا وادار شی کنه یه خورده گوش بگیره مثلا دیگه نباید کار کنی زمین مالی بسه او زمین مالکنه یه خورده ای طوره مادر دیگه اختی خدا نکرده اختی تو بحثی نجال نبوید چون چی زمین ده مال منی زمین هم چی باید بیکاره به زمین دیگه انشالله درست خلاص جامعه ایسته در نظر هم یه چی منیم هم باید ساز باز که منید خب نه یادم چی بود بیکاری و فکر کارش نمیسته بود در جای مشکل تو هم بچه دوری دوندری بود مادرم به میگو باید خانه وردار بیامون همون شهر او رو ما فعلا دستمون خالیه مادری گم او رو فعلا خیلی ما فضا کمی حالا انشالله نیخیم حالا ایره خزمین مال خمونه نهایتش مشکل برق داریم نه من اینجا ها رازم خوی خانم گو نه مادر گو گتونه بیا علوم شهر اون شهر هم خوبه امکانات شهر خوبه او گاز برق رفاه داره ولی خب یه خورده هم میخواد بالاخره زندگی شهر راحت‌تره ولی خب یه خورده هم پی داشته و هزینه داشته ما هم فعلا حقیقت از زحمت چشید نیتری دیگه دوی خانم بگه واقعا رو راست بود با خانم بگه زندگی میتونه در سرمایه آنسان دارم با ما خانم هم گفتم ما رو راست مثل چه دستی سنو ما سرمایه آنسان هم نبودیم خانم هم گفتم نمیخوام سرمایه دارم سرمایه اصلا مهم نیست سلامتی مهمه یه چیزی این باغ خوش هست سرمایه درسی ما یه انشالله باغ سمرد و هم میریم داخل شهر هم میریم شهر هم یه سری زنی میرو یه روزای تعطیلی میری سرچشی کنیم ولی خدای ما عادت کردیم به این باغ و کوه و مزرعه و درخت و خانم یه انشالله در نیخیم به زور وادارش کنیم هر طور نظر خشیم همه سخور نون هجار بهتری قبل
جوازی که می‌مونه تا زمان چشی که میونش هجار نیست این کرد یه سال میره بهش یه زمتی چشی یه روز تا توسون بار میری سرای جرده خود زحمت چشی تا میونش هجار دنیا همه بینه این صدا اجایی بسه این جوتو ما بار دستشی کارش میهشته بود موجگان برا مرز جوت اجار کریه زحمت بچه زمین تا همه چونه که من رو بایی بس بچه خود تایی بسی کنم کارش میهشته بود اما کارش نمارم احترام تو واضحه گم هر نوی برای بایی جوت بس بچه برای نه زحمت بچه زمین اندام شده همه چونه برای سیکو سیجیکو زحمت بچه تا نون هجار چه بس نچشین چشی زربتونه بزره چی با تا زمان نچشین اونم نهجار ایما یه بسه داریم باش هستی کنی بسی چشی مخون آرم شی کنم ایما هر نوی بای کنم بس بچش تا همراه مثل میو زمین تا زمانش بچش تا نونم هجار این چیز نسدار مخون تایبت چی کنم و کر میگم ویو تا هم خود دونی دی بسنه ما دا قید موزه یهودیشم دست دیتو اجایی بینی هم نونی دو روال بیاریش خان تا ایچی بیبت ایت زمان شهیش که نیچش دمنه و روال چی دوی دم مشکل تا هنگی بچه هم دوندی کنی دا امام هم چطین احترام کنی چه هم جوز دوستش میشه اما او کلا خون تربیتی که نوچه بس باید نچش ده امام هم و خدمت ده همه بیشتر دنیایی البته تی خانم بشه 10 دقیقه تا ما یه نصف دیوار خام سرش بتون بریزم نصف دیوار مو یه سر دارم باسی کنم ها به هم بیا یه 10 دقیقه دیو تو توی رو زمت خام رای شنسیمان سال خنم ده مرزمت بین نرم نه کار نه یه 10 دقیقه یه ساعتی خانم دست در نکنی میرن تو ولیه بره بخیر دست در بره سفر در بخیر خانم دست در نکنه مادر میرن تا او علی رو اینجا بیایی باز بدن تا بخیر یه هوای آزادی این دیوار دارم بتون شه بریزم خب همه خیلی شما چه آزمایش ها رفتین از آزمایش تو خیلی تو خوبی ها خوبی هم نظر توی چه خیلی دوایی برسیم عروسی کنیم چه ما دونسته بودیم 8 سال تقریبون زن کنی بریم من زیاد فامیل ندارم فقط یه دی دارم همون یه دی متین آدمتی خونه ما داریم میریم که به خدمتت میم بچه ما ای خیلی دی بسو ده دیچه تو جای پسا نیمینه همه ده بسو ده جاوه برسی ها یکی 20 روز دیگه عروسی خدا مایی بود خدا سلامتی به همه ببشم خیلی ممنون سلامت هیچ بحث سلامتی نیست خدا مشکل همه برطرف کنه خدا هیچ ناراحتی هیچ کمه ایجوی این بچه ده همه زمر چشی تا روز نمی تو بیاونه چشی و نظرش اینه چی تو احترامش کنی نیت باش این مادر دایما دستنی چی بینه خیش نیخیست مشکلش دایتنی چی یعنی نه دیگه سوزوش خب کرده خیم حالا دیگه ما خونه
دارم میخوام رن پی کارمونم ایت سیکن خشتنه تایل خواهی و ایت سیکن خشتنه های منی بود چه خشتنه چه خشتنه های پای نکنه برای این نمه بگینانه های برای دینو دیگه به دوده نبود یا باید دیگه اجاره مادر بوش تام برای نظام کنم بعدیان تو بوش دی ما نظام تو بیدیم باز بوش هی خیال یالا سلام خوبی دورم بنش از چه مورو وضعیتی بویرو جامعتی فهمته ما یا استخره ایو ای او تو بیامنی کنی نه انشالله خدا علی لوله دوباره انشالله برف میزنه بارون زنه یه 2-4 سال خوشسالی برف بارون زنه همون چشمه چه سر کوین انشالله یعنی با امید خدا هم برف بارونی زنه ما هم یه سخت ما در ارتفاع زمین بالایی این بالا انشالله یه فعلا دست مخالی فعلا بیلانسونه نوریم یواش توکل بر یه با لوله یه مال تنشیو نه لوله مایلی کشی میرو یه لوله ایری کشی میای رو به تای رو من یه لوله ایطوری بوم ایزر زمین اینده یکی یه لوله بیم بین درخت یکی 200 متر ها اینه خیلی قطره ایشونیم یه لوله ها ایطوری رو اینه به این صورت این لوله قطره یا ایطوری ایرو یکی سولاخی زنی میرو ده او تکه کنه قطره این را پای درخت دنی خواه با شلنگ و اینا یه خورده کمر ما دریا خسته این یه خورده هزینه‌ای بره یواش اینا راست میشه او کنیم پر یو یواش وال فوازی کنیم در لوله قطره‌ای سنی زنیم یه پایین قشنگ یواش هر درختی پا خوش چاشو واس کنیم قشنگ خیسه را پا درخت تا منم چی و راش پناه برخوام ما در انشالله درستی بود جای بشه خاصه نو چی در کسی نیا کمر یه دوره کسی به کسی کمر نیکنه مز کارگر بنا هم گرونه ما هم دست فعلا خالی تا منم چی دوره همونه یا وامی دمو یا چی دمو یا بیا بشه بیا یه بار سیگنی پیما خانونی علاقه داریم زانی گرمو بشینیم دل میخواه به هر حال این درخت بکنیم طبیعت آواز کنیم هر زاره زحمت سیمان سردی پرسی نفر چی کنی؟ آخه چی کنی تو خطه نرسی سادی سرده خیلی کنی یه جایی بیاد حکومتون کنی یه وامی بیناید خمتین ایدنون بردختون هر اداره ریم نه دولت وامی دولت اصلا به فکر دولت هیچ کمایی نکنه ما همه تلاشی کنیم یه کارگری کنیم داخل مغازه اندک پسندازی بیاریم خرجی کنیم توکل بر خدا مادر تا نامینی بود به هر حال ببینیم چی بود بشی پاتو درد یا ازای بشی که خسته نبود تا این بلاد اینو بچشم مادر ازای بشی خسته نبود کار خواه انجام بدید کار خسته‌ای داره کار نباید بترسی خیمیل دای پرسی بگو بله مادر پرسی جیجه داری میری درخشه جون ساعته کولو اوستش کولو جیجه می درخشه نه با خدا وای این بنده خدا همین چی گم مرا پرسی وای خب پرسی پرسی اما برنگ نه داره یاران او گوسنگر داره خرینه همسایه مون نیبو نه من زنبش بزنم یه لحظه
زي ما طار. این زن بهش بزنم بیا فکر کنم نیره نه. یه لحظه برقم قطعه. برقم فکر کنم خط شبکه موبایل در دسترس نی. تا ما برم خب ملات تا یه خورده صافش کنم یه لحظه. و برم صاف تا این صاف کنم برم. بله بله. شما تبرا خبرست و در تری. اینه صاف که تا ما ما گوش. این ترین چه؟ گوشه اینه بزن گناه دار بنده خدا. همون وقتی رسه. ساله این باز برای که ما چی دوک. داخل و داره برست. ده دقیقه پیش زنگ انجام خود بخشری به یه ساعت یه فرصت یه دورش بقیم نه یه کوشن همون با بال پنج زمین شده وزیر 8 تا 9 تا باز میاد نه در بستری هم و در باز کردم میخوام درش رفتم و در باز شدم زی شده در بستم ها در پلیت بستری حتی سیچون نمون که رفتم داخلش در وقت نکردم به پسه ملات ساخت شدم همه چنون شده در بستم پسه ملات ساخت شده در وقت نکردم بیا وقت کردی الان همین حواس نشونه اگر صبح یه لحظه بیاید جوری باشه در 20 همین ناجر کتن آخر وقت بیا ساعت 6 ها بیا سری بزنم خسته نبود ای بعد شانسی بنده خدا نمی‌بینی نه این خیلی کنی تا چه
یا 10 تا گوسفند من باغش بی همین 20 سال درخشش کردم خدا لعنت کنه زن به جان گم بیام نگهبان باغ دیگه گناه داره گناه داشت بلا تم کشی به به نه اولین باره به ما گیاه امروز نو خیلی شو خردین 10 تاشو خردم 10 تا خدا نان بفرما میدم 10 تا فرمان کار کنم دست ندارم سیمان سفتی بود بفرما شو تا ما ملاس بکشیم الان یا پیک حالا اونور بیزن بعد اینجا آب خیلی کشیم الارم یا در تا همین درخشش بفرما میدم دست در نکن راحت بوی ممنون تا می دیوانه یه بکشم یه خوره ملاس خرابی بود بیا این میاد و میوه بخواب نه مادر راحت بود میرو دهی سیمان بکشم بفرما میدم دست در نکن خانم دست در من شو بی زحمت و عرفت پای مدات بریم کسیف نو دست در کار خواهد انجامی خوش نیرزیدیم کار خیلی ها نیکنن کارم با فرصت نه مجبور مادر تفریم و دل کاری روز بیدار که عادت کردیم میتونیم بیکار بشیم سعی بو حدیث کمری جده یک کمردن هم دارم چاره این نکسیم ده خانم با گله از اول بام تا ما دست نیشورم خیلی ممنون بخش دست در نکن ولی دست در نکن دستش دست میگیره خیلی ممنون باید بخشم دست در نکن بس دست در نکن بخش مخدو دارین؟ ها هست ما یه 50 تا انگور هم همینطور کاشون انگور سیاهن اینا سفید ولی انگور سیاه ان شاء الله تا سال در بار گیره تا من چی انگورش خوبه زحمتش که نوار نه
یا پرسیمه جانم. نه خانم مادر بیشتر برای تا ما بیام برای داخل تاق بشین تا 5 دقیقه دیگه همه داپرغل بشه شما خرسی بود عزیزی ها داپرغل بشه تموم شد خانم شابر تا یه نیم ساعته بیا صابرین داخل. با مادر به داخل تا بشیم حالا تا یه فرغون بشه شما بیا ده تموم کرد کار تموم حالا یا صابرین داخل بشینیم تا نه شبره تمایی کل بیایی باشه نه صابرین داخل بشی اوستی نبیاسون تکل بیا نیه داخل شبره نه دست در نکن تامین منو داخل بیان دست در نکن نبیاسون تکل بیا باشه
مادر بریم یا ها بریم دیرو بی ها خانم پکای ما نوی مادر رفت زحمت کنی نه ممنون نه مادر نبی کاری خوری هم درد سر چند تر کنیم در خانده برزت تکمیل خیلی نه شما درستی همتی خانم پا با اجازه ما بریم دست در نکن مادر پس ما شما تا کمی کسی سی واسه ببینید چی نیاز دارید کار داری مادر همون دلو بشلا بریم دلو بشلا دلو بشلا در وای ها ایوان دیگه زازی هیچ چیه باش شارژ که بیا شارژش دارم بیا شد باش رفتی با خود باش بردن؟ شروع ها بده برام بده واری کی برمش برش حتی اکی دست به اونجا بده برمش برش خب چیز نیاز نداری؟ کارش که برمش برسیم با یه اجازه مایه رفتی خواستی بیا برم چه گفتی؟ ها پریچ نگفت بلا با خود دستی برم صبح یاد باش خدا برسیم با اجازت ما خود رو خداحافظ